خب درس‌های ما را ادامه میدیم از بخش برنامه اکسل در تب ویو. در تب ویو بخش اول ورکبوکس ویوز هست که معلوماتی را که شما در ورکبوک دارین به کدام شکل میخواین که ببینید. حالت نرمال است که همیشه شما از این حالت استفاده میکردین. حالت پیج بریک است که نشان میده چقدر محتویات در یک صفحه به چاپ میرسه. این حالت چی است؟ پیج بریک است. به این اندازه در یک صفحه به این اندازه در یک صفحه صفحاتشان نشان میده. و حالت پیج لیاوت است که با شکل صفحه بر شما نشان میده. به سه شکل رو میتونید نشان میده. کاستوم ویو شما میتونید یک قسمت به شکل دلخواه انتخاب کنید. بس سایه کاستوم. این سر انتخاب میکنید در کاستوم ویو میایم میگم سر بر معد به نام چی؟ به نام تیبل. حال در قسمتی که شما باشین بخواین امو سر ضرورت دارین بیاین در کاستوم ویو بگین امی سر بر ما چی بکن نشانش بدید. استفاده امو سر بر ما نشانش بدید. نمیخواستین تون در کاستوم ویو بیاین دوباره این قسمت چی بکن شد دلیت بگین شد باید. موضوع کاستوم ویو رولر و شما خطکش نشان بده نشان داد اما فعلا غیر فعال است. چرا وقتی در این صفحه نرمال و شما خطکش نشان داده باشه مثلا پیج لیاوت بیاین یا خطکش ظاهر میشه. اون غیر فعال کنید نشانش ندید. دیگه موضوع گرید لاین گراف است که نشان بده نشان شما در چند جای دیگه میره خوانده میشه. فرمولا بار در این قسمت است اون نشان داده نشه یا شا. هدینگ هدفش از ABC و یک دوسی است که اگر غیر فعالش بکنید نشان داده نمیشه فعالش کنید نشان داده میشه. زوم سفر نزدیک بساز چقدر 200%. اوکیش بکنید. زوم نزدیک بساز فت تو سلکشن اگر من این سر سلکت بکنم بوم فکس اینجا زوم فت سلکشن اوکی اون سر شما سلکت نظر به سلکت شما زوم فت سلکشن اوکی یا زوم پر مثال 100%. هر چقدر زوم میکنه از شما میدونید در بخش کاستوممون نوشته بکنید. زوم بر من نزدیک بساز چقدر 400%. اوکی حد از زمین از 400%. از دیگه نزدیک کردیم 100% دوباره حالت نرمال. زوم تو سلکشن دیگه هم است. اکثر انتخاب کنید زوم تو سلکشن نمیسار براتون زوم یا نزدیک بساز. نیو ویندو بر شما یک ویندوی دیگه میگیره از این ورکبوک کپی پیست میکنم محتویاتش. دو ارنج آل میتونید منظم بسازین ویندوهایتون اگر باز باشه به کدام شکل به شکل تایل منظم شود یا ارنج آل شکل هورزونتال یا ارنج آل شکل ورتیکال شکل‌های ارنج است میتونید ویندو را منظم بسازید. فریز است. فریز چی میکنه؟ فریز بر شما فریز چی معنی میده؟ اگر میایم اینجا یک جدول بسازم 1 2 3 حسیب صمد فواد درایور انجینر منیجر و ماشاءالله نوشته میکنم که 400 500 و 600 انتخاب میکنم اینا رو افزایش. ببینید فعلا زمانی من پایین میام محتویات بالا رو دیده نمیاد. ما میخوایم این از این قسمت نو و با بالا باید فریز باشه. پس من میسم این فریز. حال پایین بیاین بالا در اون حالت توقف است. فریز شد. و اگر از این حالت دوباره خارج میسازین فریز ان فریز تبدیل میشه از حالت بیرون میشه. فریز تاپ رو ببینید فریز پن در هر جای کرسر باشه از اونم یه فریز میشه. اما فریز تاپ رو در هر قسمت کرسر باشه این مهم نیست مطرح نیست. قطار بالای قطار اول براتون فریز میکنه. فریز تاپ رو ببینید تمام عنوانامون شده فریز شده. بیل میچرخونم دیگه بخشو میشه. ان فریز فریز فرست کالم اگر این محتویات ما انتقال بده میشه به ستون اول این به ستون A. حال به این دویسا کرسر را بگذاریم بگیم فریز فرست کالم ستون اول فریز شده هر چی به طرف بیم ببینید حالا ستون اول فریز شده هر چی به طرف بیم موضوع اول اون فریز شده است ستون A. نمیخواستیم دوباره ان فریز از حالت خارج شد. اسپلیت در جای کرسر باشه در اون قسمت ورکبوک شما با 4 حصه تقسیم میشه سر بر نمایش هست. پس نمیخواستیم در و هایت ورکبوک تون پنهان میکنه. این ورکبوک ما پنهان شد. نمیخواستین پس دوباره به این قسمت ان هایت براتون فعال میشه. ان هایت کلیک کنین ورکبوک تون فعال میکنه. از حالت هایت بیرون میشه.
شیت و رو کالم اینا رو شما از قسمت فرمت از اینجا میتونستید رو کالم شیت رو هاید، اما خود ورکبوک از تا ویو میشه. این رو باید داشته باشید. ویو سایت بای سایت نظر به آپشنی که شما در بخش ارنج ورش انتخاب کردین به کدام شکل باشه، به شکل ورتیکال تایل اینا به این شکل. وقتی که میایم در این قسمت برش میایم ویو سایت بای سایت اون شکل رو براتون نشون میده. مثلا اسکرولینگ نمیکنم براتون نیست. فعلا ویلا میچرخونم هر دو ورکبوک بر ما اسکرول میشه. اگر غیر فالش بکنم حالی ورکبوک اسکرول میشه، ورکبوک دیگه اسکرول نمیشه. اگر بالای کلیک کنم اسکرول میشه دیگه. و ریست ویندو پوزیشن زمانی که دو ویندو رو شما میبینید اگر تغییر وارد بکنید بالا یکی از اینا بالا این دیگه انتخابش میکنم از این قسمت یک اندازه بزرگتر بسازم. ریست ویندو پوزیشن بود پس حالت اولی بود، یا اگر اندازه کوچک هم بود ریست ویندو پوزیشن و سویچ ویندو کدام ویندو رو براتون نشون میده. این ویندو فال باشه یا این ویندو کی کار شما میتونه اینجا ببینید کلیک کنید بالای بود یا بالای بود از اینجا میتونید کار انجام و مکرو رو که همراه بخش ادوانس بهتر با شما کار کنید تا این قسمت تا ویو را کار کنید ان شاء الله.